برنامه خدا سلام بر شبتان بخیر. امروز چهارشنبه 25 صبر 1398 خورشیدی است که برابر می شود با 15 می 2019 میلادی. با مجموعه خبری ساعت 8 شب آریانا نیوز خوش آمدید. سر خط مهمترین خبرها. فاجعه بار خواندن انتخابات مجلس نمایندگان از سوی رئیس جمهور. در تاریخ نظام های مردم سالار بی سابقه است که نتیجه انتخابات 7 ماه را در بر بگیرد. پیچیده شدن جنگ در افغانستان با موضع گیری های طالبان. برخی کارهای مالی بودند. در کوریای شمالی و در افغانستان ما کارهای خوبی انجام دادیم. با هم یک جا در مبارزه با هراس افغانی کار میکنیم. و تازه ترین عملکرد ایران در مورد برنامه اتمی. مشروع خبرها. مراسم سوگند نمایندگان تازه کابل و پکتیا برای مجلس نمایندگان در ارگ انجام شد. رئیس جمهور غنی در این مراسم تأخیر در اعلام نتایج نهایی مجلس نمایندگان و نیز عملکرد اعضای پیشین نهادهای انتخاباتی را فاجعه بار می‌خواند. آقای غنی بر ایجاد یک فصل تازه با شورای ملی تاکید می‌ورزد و از نمایندگان تازه می‌خواهد برای جلوگیری از فاجعه‌های احتمالی در انتخابات آینده کار روی قانون انتخابات را در اولویتشان قرار دهند. شاهپور فرهمند گزارش می‌دهد. نمایندگان تازه ولایت‌های کابل و پکتیا برای مجلس نمایندگان اینجا در ارگ مراسم تحلیف را بجا آوردند. مبارک باشد. انتخاباتی که رئیس جمهور غنی آن را فاجعه بزرگ و کم نظیر در نظام‌های مردم سالار می‌داند. واقعا یک فاجعه بود. در تاریخ نظام‌های مردم سالار بی سابقه است که نتیجه انتخابات 7 ماه را در بر بگیرد. رئیس جمهور غنی بر ایجاد یک فصل تازه میان حکومت و دولت با شورای ملی تاکید می کند. از بروز فاجعه های آینده جلوگیری باید شود. اعتبار مردم افغانستان باید احیا شود که به صورت اساسی رایشان سرنوشت ساز است و رایی که انداخته میشه به صورت پاک، شفاف مورد حساب قرار میگیره. کمیسیون مستقل انتخابات سه شنبه شب نتایج نهایی انتخابات مجلس نمایندگان کابل و ولایت پکتیا را پس از ماها تأخیر اعلام کرد. اجمل رحمانی، عبدالقیوم خیرخواه، خانقا رضایی، محمد خان احمدی، فدا محمد الفت ساله، احمد جاوید جیهون، امان الله گذر، امیرگل شاهین، غلام حسین ناصری، رمضان بشردوست، سید محمد محمدی، علاگل مجاهد، خان محمد وردک، قاضی میرفغان صافی، نجیب الله ناصر، حبیب الرحمن سیاف، انورخان اوریاخیل، عبدالرزاق استالفی، توفیق وحدت، زرگی حبیبی، محمد نعیم وردک، حفیظ الله جلیلی، عرفان الله عرفان، عبدالله کلیمزی وردک، فاطمه نظری، نظیفه زکی، شینکی کروخیل، مرسل نبیزاده، فوزیه ناصریار گلدرهی، روبینا جلالی، مریم سما، زهره نوروزی و پروین دورانی از کسانی هستند که در فهرست نهایی به مجلس نمایندگان از ولایت کابل را یافتند. اعلام نتایج نهایی ولایت کابل با واکنش‌های تند نامزدان معترض روبرو شده است. این نامزدان خواهان باطل شدن انتخابات مجلس نمایندگان ولایت کابل هستند. موضع‌گیری های طالبان جنگ در افغانستان را پیچیده ساخته است. رئیس جمهور روسیه در دیدار با وزیر امور خارجه آمریکا با ابراز نگرانی از نیرومند شدن موقف طالبان در تلاش های صلح میگوید نیاز است برای پایان جنگ این کشور همکاری صورت گیرد. اما وزیر خارجه آمریکا تاکید دارد که مسکو و واشنگتن گام های خوبی در مبارزه با هراس افغانی برداشتند. در همین حال حکومت هراس افغانی را هنوز هم یک تهدید جدی میداند. خالد نگزاد این گزارش را تهیه کرده. مهمترین رویدادهای جهان محور بحث دو کشور قدرتمند دنیا
وزیر خارجه آمریکا در دیدار با رئیس جمهوری روسیه در مورد برخی از مسائل جهانی از جمله صلح افغانستان رایزنی کردند. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه رای حل جنگ افغانستان را پیچیده عنوان کرده و گفته است که موضع‌گیری های طالبان در حال نیرومند شدن است. رئیس جمهور پوتین یادآور شد که راه حل جنگ در افغانستان پیچیده است، زیرا این روند خود دشوار است. همزمان موقف طالبان در حال قویتر شدن است. بنابراین ما نیاز داریم که گامهای در راستای همکاری برداریم. هرچند روسیه همکاری مسکو و واشنگتن را برای ایجاد توازن قدرت در افغانستان یک نیاز می‌داند، اما وزیر خارجه آمریکا تاکید دارد که گام‌های خوبی در پیکار با عراس‌افغانی در این کشور برداشته شده است. برخی کارهای مالی بودند. در کوریای شمالی و در افغانستان ما کارهای خوبی انجام دادیم. با هم یک جا در مبارزه با عراس‌افغانی کار می‌کنیم. در همین حال حکومت عراس‌افغانی در افغانستان را هنوز هم یک تهدید می‌داند و خواستار پیکار جدی کشورهای منطقه و جهان با آن است. هنوز هم ترورست‌ها با عنوان یک تهدید مطرح است. ایجاب می‌کنه که کشورهای منطقه و جهان کماکان به حمایتشان از افغانستان ادامه بده و این حمایت‌ها بیشتر شود تا ما شاهد اضمحلال عراس‌افغانان باشیم که اونا دشمنان مشترک همه ماست. تا زمانی که تروریسم تقویه میشه از طرف هر کسی که است، در افغانستان بی نظمی هست، بی ثباتی هست. این نشستای زیر با ما هیچ فایده نمیکنه. چه نشستای حقیقی نیست. نشستای فشار از بالای یک دیگر. اخیراً مسکو میزبان نشست سه‌جانبه نمایندگان آمریکا، روسیه و چین در مورد صلح افغانستان بود. نشستی که در آن این سه کشور از طالبان خواستار آتش بس و آغاز گفتگوهای گسترده با حضور نمایندگان حکومت افغانستان شدند. اتحادیه اروپا بر پیشبرد گفتگوهای صلح با رهبری افغانها تاکید می‌ورزد. مقام‌های این اتحادیه در کابل می‌گویند که در 18 سال گذشته جامعه جهانی برای تامین صلح پایدار در افغانستان تلاش کرده، اما اکنون زمان آن رسیده که شرایط گفتگوهای صلح با رهبری افغانها فراهم شود. اتحادیه اروپا همچنان می‌گوید که انتخابات پیشرو در تاریخ مشخص آن برگزار خواهد شد و این اتحادیه از یک انتخابات شفاف و عادلانه پشتیبانی می‌کند. اتحادیه اروپا در کابل بر فراهم ساختن زمینه‌های گفتگوهای صلح بر رهبری افغان‌ها تاکید می‌کنند. مقام‌های این اتحادیه در افغانستان می‌گویند که گفتگوهای بین‌الافغانی نشان دهنده این است که افغان‌ها می‌توانند مستقلانه درباره سرنوشتشان تصمیم بگیرند. گفتگوهای بین الافغانی ضروری است تا نشان دهد که افغانستان در همه رقابت‌ها مستقلانه عمل می‌کند و این از اصول کلیدی دموکراسی است. به این دلیل نیز جامعه جهانی افغانستان را طی 18 سال گذشته پشتیبانی کرده است و ما همچنان می‌خواهیم که همکاری نزدیک با افغانستان را در آینده داشته باشیم. این مقام اتحادیه حاکمیت قانون، ترویج دموکراسی، حقوق بشر، حقوق زنان، حقوق اقلیت‌ها و حفاظت از آزادی بیان را از دستاوردهای مهم در افغانستان می‌خواند و می‌گوید که اتحادیه اروپا در کنار کسانی است که از این دستاوردها به طور کامل حمایت کند. این به این معنی نیست که ما برای حفظ این دستاوردها نمی‌توانیم با طالبان وارد گفتگو شویم. این مهم است که افغانستان به یک صلح پایدار برسد. صلح پشتیبانی همه افغان‌ها را دارد. صلح برای رفاه و انکشاف افغانستان ضروری است. ما نیاز داریم تا آینده نگر هم باشیم. اتحادیه اروپا در پیوند به انتخابات ریاست جمهوری میگوید که زمینه اشتراک همه شهروندان افغانستان در انتخابات پیشرو فراهم شود و برای رای دهندگان تمامی امکانات فراهم گردد تا شفافیت انتخابات تضمین شود. من فکر میکنم مشخص شدن هویت حداقل 10 میلیون رای دهنده در یک زمان اندک برای کمیسیون‌های انتخاباتی دشوار است، اما باید از این حمایت شود. آنچه که مهم از شفافیت انتخابات و مشخص شدن هویت رای دهنده است و این میتوان بخشی از توافق دولت و گروه‌های سیاسی باشد. مقام‌های اتحادیه اروپا و دیگر شرکای افغانستان در حال بر تلاش‌های صلح تاکید می‌کنند که وزارت خارجه آمریکا و دولت افغانستان از آغاز بررسی کمک‌های دولت آمریکا به افغانستان در بخش‌های غیر نظامی خبر دادند.
سفارت امریکا در کابل میگوید که این بررسی به درخواست اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان انجام می شود و هدف آن ارزیابی نتایج استراتژیک کمک های امریکا با دولت افغانستان است. وقفه کوتاه در آریانا. خبرها را از آریانا نیوز دنبال کنید. ثبت نام رای دهندگان برای 4 انتخابات پیشرو فردا آغاز نخواهد شد. نهادهای ناظر بر روند انتخابات با ابراز این مطلب میگویند که کمیسیون مستقل انتخابات بر اساس جدول زمانبندی 4 انتخابات پیشرو بر ثبت نام بایومتریک رای دهندگان آماده نیست. با این حال کمیسیون مستقل انتخابات در این مورد حاضر بر پاسخگویی نشده است. دیانا صمدی گزارش می‌دهد. بر اساس جدول زمانبندی کمیسیون مستقل انتخابات قرار بود فردا رای دهندگان برای 4 انتخابات پیشرو در سراسر افغانستان ثبت بایومتریک شوند، اما نهادهای ناظر بر روند انتخابات میگویند که کمیسیون مستقل انتخابات آماده آغاز روند برگزاری 4 انتخابات پیشرو نیست. بحث استفاده بایومتریک معلوم نیست، اگرچه خودشان تصمیم گرفتن. اطلاعاتی که ما داریم که اینا خلاف قانون توشیح شده، اینا برن به یک طرح استفاده بایومتریک و برن به طرف انتخابات. وقتی که نه کارمند استخدامش معلوم است، نه پروسه معلوم است که بایومتریک میشه یا خیر، و نه مسئله مالیش حل شده و نه تزنملهایش با نهادهای دیدخل شریک ساخته نشده، بنان این ممکن نیست که فردا این ای کار آغاز بکنه. بر اساس قانون انتخابات رای دهندگان با استفاده از 10 انگشتشان باید ثبت دستگاه های بایومتریک شوند، اما به کارگیری از فناوری جدید در انتخابات پیشرو موزلی که کمیسیون مستقل انتخابات تا اکنون آن را روشن نکرده است. حالا اگر بایومتریک واقعی باشه، بایومتریک آنلاین باشه، ممکن است؟ چرا نیست؟ به شرطی که اراده سیاسی باشه. با این همه کمیسیون مستقل انتخابات در این موارد حاضر بر پاسخگویی نشد. آمادگی ها برای انتخابات هیئت اداری مجلس نمایندگان گرفته شده است. برخی از نامزدان احتمالی ریاست مجلس نمایندگان میگویند که احتمال دارد روز 5 شنبه انتخابات هیئت اداری برگزار شود. در همین حال معاون مجلس سنا از مجلس نمایندگان میخواهد تا هر چیز زودتر هیئت اداریشان را تکمیل نمایند تا روند قانونگذاری بیشتر از این متوقف نشود. رفی صدیقی گزارش میدهد. پس از اعلام نتایج نهایی انتخابات مجلس نمایندگان کابل، این مجلس باید انتخابات هیئت اداری را برگزار کند و در نخست رئیس مجلس برگزیده خواهد شد. شماری از اعضای این مجلس میگویند که حاجی روح الله خانزاده، میرویس یاسینی، میررحمان رحمانی، واقف حکیمی، صدیق احمد عثمانی، عارف نورزی و کمال ناصر اصولی از نامزدان احتمالی سمت ریاست مجلس نمایندگان هستند. آقای میررحمان و آقای اصولی و آقای یاسینی از کاندیداهای دوری اول باشند. اگر قرار شد که انتخابات به دوری دو برود، بنده هم این کاندیدای ریاست مجلس خواهم بود. مطابق اصول وظایف داخلی در قدم اول باید رئیس مجلس انتخاب شود و بعد از اینکه رئیس مجلس انتخاب شد، تحت ریاست رئیس مجلس نمایندگان نایب اول، نایب دوم و منشی و نایب منشی هم در روزهای بعد انتخاب خواهد شد. در همین حال هیئت اداری مجلس سنا از مجلس نمایندگان میخواهد تا بیدرنگ اعضای هیئت اداریشان را تکمیل نمایند تا روند قانونگذاری بیش از این متوقف نشود. کسی که شایستگی و اهلیت ریاست ولسی جرگه و مجلس نمایندگان را داره، این به اساس آرای نماینده در اصل قرار بگیره و کسای دیگه که به همین شکل خود کندید میکنند در هیئت اداری ولسی جرگه را پیدا بکنند و خدا بخواه این مزلب پایان پیدا بکنه و مثل دور گذشته این یک وقت طولانی را دبر نگیره که خواست مردم هم است و پروسه قانونگذاری هم با مشکل مواجه نشد. قرار است مجلس نمایندگان در نخستین نشستهایش انتخابات هیئت اداری را برگزار کند و پس از گزینش رئیس مجلس نمایندگان، معاونین و دبیرهای این مجلس مشخص خواهند شد. دیده شود که در این رقابت ها چه کسانی خواهند توانست تا اعتماد اکثریت مجلس نمایندگان را به دست بیاورند. خبرهای خارجی پس از وقفه کوتاه تقدیم می شود. توجه کنید به خبرهای خارجی.
سازمان انرژی اتمی ایران میگوید برنامه های مربوط به توقف رعایت سقف تولید اورانیوم غنی شده در تاسیسات و همچنین تولید بدون محدودیت آب سنگین در تاسیسات عراق را آغاز کرده است. رسانه های ایران از قول سازمان انرژی اتمی این کشور گفتند که این کار اجرای دستور شورای عالی امنیت ملی است. شورای عالی امنیت ملی ایران یک هفته پیش در سالگرد خروج آمریکا از توافق اتمی موسوم به برجام اعلام کرد که این کشور با دادن فرصت 60 روزه به طرف‌های باقی مانده در توافقنامه هسته‌ای دیگر خود را متعهد به سقف معین شده در این توافق برای میزان غنی‌سازی اورانیوم و میزان آب سنگین نمی‌داند. حسن روحانی رئیس جمهور ایران در جلسه هیئت دولت اعلام کرد که این کشور تولید مازاد بر سقف تعیین شده در برجام را از کشور خارج نخواهد کرد. بر بنیاد توافق برجام ایران متعهد بود که تا سقف 300 کیلوگرم از یورانیم غنی شده با خلوص کم و 130 تن آب سنگین را در داخل کشور نگه دارد و مازاد آن را به بیرون بفرستد. ایالات متحده آمریکا به تازگی از صدور معافیت خرید یورانیم و آب سنگین ایران از تحریم‌های ایالات متحده خودداری کرده است. ایران یورانیم مازاد را به روسیه و آب سنگین اضافه تولید شده خود را به عمان منتقل می کرد. خبر اقتصادی هم پس از وقتی کوتاه تقدیمتان می شود با آریانا نیوز و آریانا باشید. و خبر اقتصادی خوش آمدید. اداره انکشاف بین المللی بریتانیا پیشرفت‌های اقتصادی در افغانستان را خوب ارزیابی کرده است. معاون اداره انکشاف بین المللی بریتانیا میگوید که با وجود چالش‌های امنیتی افغانستان رشد سریع در اقتصاد داشته و به طرف مثبت روان است. وی تاکید می‌کند که این اداره همکاری خود را با افغانستان در بخش ظرفیت سازی و انکشاف اقتصادی ادامه می‌دهد. معاون اداره انکشاف بین المللی بریتانیا در سفر به کابل تاکید میکند که افغانستان با وجود چالش های فراوان امنیتی پس از سال 2001 در وضعیت خوب اقتصادی قرار دارد. وی تاکید میکند که صادرات کشاورزی افغانستان میتواند در از بین بردن فقر و مهیا سازی زمینه های کاری نقش بسیار عمده بازی کند. معادن، کشاورزی و میوه تازه و خشک افغانستان میتواند در رشد اقتصادی افغانستان به گونه مؤثر نقش بازی کند. وی می افزاید که حکومت افغانستان باید در از بین بردن فقر تلاش بیشتر کند و خانواده ها و حکومت باید در کنترل نفوذ و جلوگیری از افزایش آن توجه جدی کنند. حکومت باید روی پالیسی های به منظور از بین رفتن فقر و ارائه خدمات یکسان و برآورده ساختن نیازهای مردم کار کند، مانند صحت، سواد، مبارزه با حوادث طبیعی. این مقام بریتانیایی تاکید دارد که با کمک‌هایشان به حکومت افغانستان در بخش‌های جذب سرمایه‌گذاری، افزایش بودجه، جمع‌آوری مالیات و تطبیق پروژه‌ها ادامه می‌دهند. توجه کنید به نقش مورد اسعار خارجی در برابر پول افغانی در بازارهای کابل. یک دلار امریکایی 79 افغانی و 15 پول، یک یورو 88 افغانی و 40 پول، یک درهم امارات 21 افغانی و 45 پول. هزار تومان ایرانی 5 افغانی و 30 پول، هزار روپیه پاکستانی 545 افغانی و هزار روپیه هندی 1120 افغانی. وضعیت هوای کابل و چند شهر دیگر کشور. کابل مفتابی بلند، احتمال بارش باران، بلندترین درجه حرارت 23.13، هرات نیمه مفتابی بلندترین درجه حرارت 30.16، مزار شریف نیمه مفتابی احتمال بلندترین درجه حرارت 33.21، جلال آباد ابری احتمال بارش باران، بلندترین درجه حرارت 26.19، قندهار نیمه مفتابی بلندترین درجه حرارت 33.20، غزنی نیمه مفتابی بلندترین درجه حرارت 19.7. تشکر از همراهیتان به مجموعه خبرین ساعت شب. تان خوش خدا نگهدار.